سلام و درود. مهدی صمدی هستم، مدرس و معامله‌گر بازارهای مالی. با جلسه سوم از آموزش سبک سطوح معتبر ایچیموکو با شما همراه خواهم بود. در این جلسه که جلسه سوم خواهد بود، با ساختار مارکت در سیستم معاملاتی ایچیموکو آشنا خواهیم شد. در جلسه گذشته که جلسه دوم بود، با ساختار مارکت در پرایس اکشن آشنا شدیم. اشاره شد که در ساختار سعودی ما شاهد تشکیل سقف‌ها و کف‌های اصلی بالاتر هستیم و همچنین در ساختار نزولی شاهد تشکیل سقف‌ها و کف‌های اصلی پایین‌تر هستیم. همچنین گفته شد که در ساختار سعودی با شکست سقف‌های اصلی کف‌های اصلی تشکیل میشه که کف‌های اصلی ما تبدیل به کف معتبر میشن و همچنین در ساختار نزولی با شکست کف‌های اصلی سقف‌های اصلی تشکیل میشه که سقف‌های اصلی ما در ساختار نزولی تبدیل به سقف معتبر میشن. در واقع در ساختار سعودی کف‌های معتبر تشکیل خواهد شد و در ساختار نزولی سقف‌های معتبر تشکیل خواهد شد. حرکت اصلی ما در بین سقف و کف اصلی تشکیل میشد که وقتی که سقف اصلی ما بالاتر از کف اصلی ما بود، در واقع حرکت و ساختار اصلی ما صعودی بود و هر حرکتی که بین کف و سقف اصلی انجام میشد ما بهش میگفتیم حرکت اصلاحی یا پولبک. تا موقعی که یکی از این سقف اصلی یا کف اصلی شکسته نشه، هر حرکتی در این ساختار که بین کف و سقف اصلی تشکیل میشه حرکت اصلاحی و پولبک خواهد بود. همچنین اشاره شد که وقتی که در ساختار یا حرکت اصلاحی یا پولبک به عنوان نمونه وقتی که ساختار ما سعودی هستش، ما میخواستیم بررسی کنیم که چطور این سقف ما تبدیل به سقف اصلی میشه. گفتیم که در حرکت اصلاحی ما وقتی که ساختار ما سعودی باشه، حرکت اصلی یا ساختار اصلی ما سعودی باشه، در حرکت اصلاحی یا پولبک با شکست آخرین کف فرعی یا جزئی این سقف ما تبدیل به سقف اصلی میشد و رنج اصلی ما بین این کف اصلی و سقف اصلی تشکیل میشد. همچنین در ساختار نزولی هم به همین صورت بود که وقتی که ساختار ما نزولی میشد یا ساختار ما نزولی هستش، در حرکت اصلاحی با شکست آخرین سقف فرعی یا جزئی کف ما تبدیل به کف اصلی میشد و رنج اصلی ما یا اون حرکت اصلی ما بین سقف اصلی و کف اصلی تشکیل میشد. خب این توضیحات و آشنایی با ساختار مارکت در پرایس اکشن در جلسه دوم به صورت کامل توضیح داده شد. در صورتی که
این جلسه رو مطالعه نکردید حتما توصیه میشه که این جلسه رو به صورت کامل مطالعه داشته باشید. اکثر معامله‌گران، به خصوص معامله‌گرانی که به تازگی وارد بازارهای مالی در تحلیل تکنیکال میشن، با تشخیص ساختار و همچنین تشخیص سقف و کف‌های معتبر در روی چارت معاملاتی مشکل دارن و به درستی و دقیق نمیتونن سقف و کف‌های اصلی رو از سقف و کف‌های فرعی تشخیص بدن. خب میدونیم که وقتی که سقف و کف‌های اصلی به درستی تشخیص داده نشه، در واقع تغییر ساختار و ادامه ساختار به درستی تشخیص داده نمیشه. این مشکلی هست که اکثرا در پراسکشن باهاش مواجه هستن. دغدغه شخص بنده این بوده که آیا می شود سبک و روشی ابداع بشه که تشخیص ساختار و همچنین تشخیص سقف و کف‌های اصلی یا معتبر که در واقع همون سقف و کف‌های عرضه و تقاضا یا سطوح عرضه و تقاضا هستن رو میشود به سادگی و با دقت بالا مشخص بشه یا نه. نتیجه 1 دهه تحقیق و مطالعه شخص بنده در سیستم‌های معاملاتی مختلف، به خصوص پرایس اکشن و ایچیموکو، منجر به ابداع سبک سطوح معتبر ایچیموکو شدش که در این سبک تشخیص ساختار و همچنین تشخیص سقف و کف‌های معتبر که همون سطوح عرضه و تقاضا هستن به سادگی و با دقت بالا امکان پذیر هستش. یعنی ما در یک نگاه میتونیم ساختار مارکت رو و همچنین سطوح عرضه و تقاضا رو تشخیص بدیم و مشخص کنیم. قبل از اینکه شروع کنیم آموزش سبک سطوح معتبر ایچیموکو رو، لازم است که با مفاهیم اولیه و اجزای سیستم معاملاتی ایچیموکو آشنا بشیم. سیستم معاملاتی ایچیموکو یکی از پرکاربردترین و قوی‌ترین سیستم‌های معاملاتی در تحلیل تکنیکال هستش که قابلیت تشخیص سریع ساختار مارکت و همچنین تشخیص سطوح عرضه و تقاضا رو با دقت بالا خواهد داشت. این سیستم معاملاتی برای اولین بار توسط فردی ژاپنی به نام هوسودا گویچی ابداع شد که در اواخر دهه 1960 به صورت رسمی منتشر شد. سیستم معاملاتی ایچیموکو در همه مارکت های مالی مثل سهام، فارکس و ارز دیجیتال و همچنین در همه بازه‌های زمانی یا تایم فریم قابلیت استفاده داره. در نگاه اول که به این سیستم معاملاتی نگاه میکنیم، خب کمی نسبت به پرایس اکشن پیچیده میاد، ولی وقتی که با اجزای این سیستم معاملاتی آشنا میشیم بسیار کاربردی و بسیار جالب خواهد بود. ایچیموکو در
زبان ژاپنی به معنی تعادل در یک نگاه هستش که بهتره بگیم به معنی تحلیل و تشخیص ساختار در یک نگاه. سیستم معاملاتی ایچیموکو از 3 فاز زمانی حال، آینده و گذشته تشکیل شده. در فاز زمانی حال یا لایو چارت قیمت و خطوط آبی رنگ و قرمز رنگ را خواهیم داشت که در ادامه به معرفی این خطوط آبی رنگ و قرمز رنگ و نحوه تشکیل این خطوط خواهیم پرداخت. در فاز زمانی آینده که 26 کندل به سمت جلو منتقل شده یا شیفت داده شده، ما فاز زمانی آینده رو خواهیم داشت که در فاز زمانی آینده ابر کومو رو خواهیم داشت که این ابر کومو از 2 لبه بالایی و پایینی تشکیل شده که در ادامه به نحوه تشکیل لبه های بالایی و پایینی و اسامی این لبه ها خواهیم پرداخت. در فاز زمانی گذشته که 26 کندل به سمت عقب منتقل شده، ما خطوط سبز رنگ رو خواهیم داشت که به این خطوط سبز رنگ لگینگ اسپن یا چیکو گفته میشه. در واقع چیکو همون قیمت هستش و کلوز قیمت هستش که ما اگر بیایم این کندل ها رو بدون شادو در نظر بگیریم میشه برابر با کلوز قیمت که اینو وقتی بیایم 26 کندل به سمت عقب منتقل کنیم، در واقع همین خطوط چیکو یا این خطوط سبز رنگ ما تشکیل خواهد شد. در حال مارکت یا لایو چارت این خط آبی رنگ به نام کانورژن لاین یا تینکانسن شناخته میشه که نحوه محاسبه این خط تینکانسن به این صورت است که در یک بازه 9 دوره، یعنی در یک بازه‌ای که از لایو چارت 9 کندل یا 9 دوره به سمت عقب حرکت میکنیم و یک باکس یا بازه‌ای تشکیل میشه، بالاترین سهم و پایین ترین کف این بازه 9 دوره رو مشخص میکنیم و میانگینش برابر با یک نقطه از این خط تینکانسن هستش. وقتی که این نقاط رو به هم وصل میکنیم، خط تینکانسن رو برای ما تشکیل میده. یعنی در واقع از لایو چارت ما وقتی که میایم یک بازه 9 دوره میکشیم، بالاترین سقف و پایین ترین کف رو مشخص میکنیم، میانگینش رو مشخص میکنیم. این میانگین در حقیقت یک نقطه از خط تینکانسن میشه که وقتی که این نقاط رو به هم وصل میکنیم برای ما خط تینکانسن رو تشکیل میده. حالا چرا بازه 9 دوره انتخاب شده یا عدد 9 انتخاب شده؟ باید بگیم که عدد 9 نشان دهنده 9 ساعت کاری در یک روز هستش، یک روز کاری هستش. این اعدادی که در سیستم معاملاتی ایچیموکو در واقع به صورت پیش‌فرض قرار داده شده بسیار اعداد دقیقی هستند و بر اساس یک سری پارامترهای اقتصادی و
معاملاتی انتخاب شدن که مشاهده میکنید که عدد 9 در واقع نماینده و نشان دهنده 9 ساعت کاری در یک روز کاری هستش. در ادامه این خط قرمز رنگ رو به نام بیسلاین یا گیجونسن شناخته میشه که نحوه محاسبه خط گیجونسن به این صورت هستش که در یک بازه 26 کندل یا 26 دوره بالاترین سقف و پایین ترین کف رو مشخص میکنیم و میانگینش رو به عنوان یک نقطه از این خط گیجونسن در نظر میگیریم که وقتی این نقاط رو به هم متصل میکنیم این خط گیجونسن رو برای ما تشکیل میدن. سیستم معاملاتی ایچیموکو از 5 جزء اصلی تشکیل شده که 3 جزء رو گفته شد که شامل چیکو و تنکانسن و گیجونسن هستش و 2 جزء دیگه که در فاز زمانی آینده خواهد بود رو در ادامه خواهیم گفت. در فاز زمانی آینده که شامل ابر کومو خواهد بود، ما ابر کومون از 2 تا لبه بالایی و پایینی تشکیل شده که بر اساس نوع ابرمون که صعودی یا نزولی هستش که اینجا ابر صعودی با رنگ سبز رنگ مشخص شده و ابر نزولی با رنگ قرمز رنگ مشخص شده، بستگی به نوع ابرمون موقعیت قرارگیری این خطوط بالایی و پایینی ابر متفاوت خواهد بود. وقتی که ابر کومو ما صعودی هستش، لبه بالایی ابر رو به نام اسپن A میشناسیم که نحوه محاسبه خط اسپن A به این صورت است که میانگین تنکانسن و گیجونسن رو که در زمان حال قرار دارن رو حساب میکنیم، یعنی عدد تنکانسن که اینجا به دست میاد به علاوه عدد گیجونسن که اینجا به دست میاد رو حساب میکنیم، میانگینش رو به دست میاریم و وقتی که 26 کندل این رو به سمت جلو منتقل میکنیم برای ما خط اسپن A رو مشخص میکنه، در واقع نقطه اسپن A رو مشخص میکنه و وقتی این نقاط رو به هم متصل میکنیم برای ما خط اسپن A رو تشکیل میده. در واقع اسپن A میشه میانگین بازه 17 دوره که 26 دوره به سمت جلو منتقل داده شده. چرا میگیم میانگین بازه 17 دوره؟ چون تنکانسن که عددش 9 به اضافه گیجونسن که عددش 26 هستش رو وقتی که میانگینش حساب کنیم عدد 17 رو به ما میده که میتونیم بگیم اسپن A در واقع میانگین بازه 17 دوره قبل هستش که 26 کندل به سمت جلو منتقل شده یا شیفت داده شده. در ابر نزولی اسپن A در لبه پایینی قرار میگیره و حالا اینجا لبه ابرم با یک رنگ حالا سبز رنگ مشخص شده و در ابر صعودی هم همینطور اون در لبه بالایی ابر ما اسپن A قرار میگیره که با یک رنگ لبه سبز رنگ مشخص شده. در ابر صعودی لبه پایینی ما خط اسپن B هستش که این خط اسپن B که خیلی هم برای ما مهم هستش و ما ساختار رو در واقع با اسپن B در ایچیموکو مشخص میکنیم به این صورت محاسبه میشه که میانگین
بالاترین سقف و پایین ترین کف را در یک بازه 52 کندل قبل یا در یک بازه 52 دوره قبل رو حساب میکنیم و اونو 26 کندل به سمت جلو منتقل میکنیم و به ما نقطه یا نقاط اسپن بی رو میده که وقتی این نقاط رو به هم متصل میکنیم تبدیل به خط اسپن بی میشه، که به این صورت هستش که ما اگر در لایو چارت یک بازه 52 دوره به سمت عقب بکشیم، در این بازه یا در این باکس میایم بالاترین سقف اون بازه رو که شامل شادو کندل هم هستش مشخص میکنیم و پایین ترین کف اون بازه رو که شامل حتی شادو کندل هم هستش مشخص میکنیم. میانگینش این عدد رو به دست میاریم که این میانگین این عدد در واقع میشه نقطه اسپن بی و وقتی این نقطه رو 26 کندل به سمت جلو منتقل میکنیم در روی ابر کومو برای ما نقطه اسپن بی یا خط اسپن بی رو تشکیل میده. در ابر سعودی لبه پایینی به عنوان اسپن بی در نظر گرفته میشه و در ابر نزولی لبه بالایی به عنوان اسپن بی در نظر گرفته میشه. چرا عدد بازه 52 برای اسپن بی در نظر گرفته شده؟ به این علت هستش که 52 در واقع برابر با یا نشان دهنده 52 هفته کاری در یک سال کاری هستش. خب همونطور که در محاسبه خطوط تینکانسن و کیجونسن گفتیم که عدد 9 در تینکانسن نشان دهنده 9 ساعت کاری در یک روز کاری هستش و همچنین عدد 26 در کیجونسن نشان دهنده 26 روز کاری در یک ماه کاری هستش. در اسپن بی هم عدد 52 نشان دهنده 52 هفته کاری در یک سال کاری هستش و این اعداد با یک محاسبه دقیق مشخص شدن و در واقع این اعداد که به عنوان اعداد پیشفرض در ایچیموکو هستن بهترین و ایدئال ترین اعداد هستند و تغییر دادن این اعداد باعث میشه که از دقت و کارایی سیستم معاملاتی ایچیموکو کاسته بشه. در تعریف خط تینکانسن همونطور که گفته شد گفتیم که تینکانسن میانگین بالاترین قیمت یا شادو قیمت و پایین ترین قیمت یا شادو قیمت در یک بازه 9 کندل یا 9 دوره قبل هستش. یعنی اگر ما از لایو چارت یا هر نقطه چارت بیایم یک بازه یا باکس 9 دوره به سمت عقب رسم کنیم و بالاترین قیمت یا شادو قیمت رو حساب کنیم در اون بازه 9 دوره و همچنین پایین ترین قیمت یا شادو قیمت رو در اون بازه 9 دوره حساب کنیم، میانگین این دو قیمت در واقع به ما یک نقطه از تینکانسن رو خواهد داد. همینطور اگر قیمت به سمت جلو کندل به کندل حرکت کنه، ما میتونیم این بازه یا باکس های 9 دوره رو رسم کنیم و بیایم میانگین بالاترین قیمت و پایین ترین قیمت رو در اون بازه یا باکس 9 دوره قبل حساب کنیم و نقاط تینکانسن رو مشخص کنیم. وقتی که این نقاط به همدیگه متصل میشه در واقع خط تینکانسن رو برای ما تشکیل میده.
در تعریف خط کیجونسن هم دقیقاً به همین صورت هستش، ولی در یک بازه 26 دوره قبل. ما اینجا خط تنکانسن چون یک بازه 9 کندل قبل هستش رو به عنوان یک میانگین کوتاه مدت در نظر میگیریم. میانگین کوتاه مدت نه از این دیدگاه که تحلیل کوتاه مدت باشه، از این دیدگاه که در یک بازه زمانی مشخص که تحلیل و معامله‌گری انجام میشه، تنکانسن به عنوان یک میانگین کوتاه مدت در نظر گرفته میشه که همواره نزدیک قیمت حرکت میکنه. همونطور که روی شکل مشاهده میکنید، نزدیکترین خط که به قیمت حرکت میکنه و نزدیکترین خط که نزدیک قیمت یا کندل ها داره حرکت میکنه خط تنکانسن هستش و میشه بگیم که تنکانسن تایید کننده حرکات قیمت هستش که در آینده و در جلسات آینده خواهیم گفت که حتی ما تایید شکست سطوح را با تنکانسن در نظر میگیریم نه با کندل، چون تنکانسن تایید کننده حرکت قیمت هستش. در خط کیجونسن همونطور که گفتیم نشان دهنده یک بازه 26 دوره هستش. یعنی اگر ما از لایو چارت یا هر نقطه‌ای از روی چارت یک بازه یا باکس 26 دوره رسم کنیم و بالاترین قیمت این بازه 26 دوره رو به دست بیاریم و همچنین پایین ترین قیمت این بازه 26 دوره رو مشخص کنیم، میانگین این دو نقطه در واقع یک نقطه از کیجونسن یا خط کیجونسن خواهد بود. در ادامه وقتی که کندل حرکت به سمت جلو میکنه، خب بازه 26 دوره ما یک کندل به سمت جلو میره و بازه ما تغییر میکنه و مجدد در اون بازه یا باکس میایم میانگین 26 کندل قبل رو که تعریف خط کیجونسن هست رو محاسبه میکنیم و نقطه کیجونسن رو به دست میاریم. وقتی که این نقاط رو به همدیگه متصل میکنیم، خط کیجونسن رو برای ما تشکیل میده. برای اسپن بی هم به همین صورت هستش. برای اسپن بی ما در یک بازه 52 دوره قبل یا 52 کندل قبل نسبت به اون کندلی که محاسبه انجام میشه میایم بالاترین قیمت یا شادو قیمت در اون بازه 52 رو حساب میکنیم، همچنین پایین ترین قیمت یا شادو قیمت در اون بازه 52 دوره قبل محاسبه میشه، میانگین این دو عدد به دست میاد و یک نقطه از خط اسپن بی برای ما مشخص میشه. خب تفاوت اسپن بی با خط تنکانسن و کیجونسن این هستش که خطوط تنکانسن و کیجونسن در لایو چارت قرار دارن و به سمت جلو و عقب منتقل نشدن، ولی خط اسپن بی وقتی که محاسبه میشه در بازه 52 دوره 26 کندل به سمت جلو شیفت داده میشه و منتقل داده میشه به سمت جلو، در حقیقت انتقال داده میشه به سمت جلو. پس خط اسپن بی ما در واقع در فاز زمانی آینده قرار داره. چرا؟ چون وقتی که در بازه 52 دوره قبل نسبت به کندل لایو یا هر کندل روی چارت محاسبه میشه، اونو 26 دوره یا 26 کندل به سمت جلو منتقلش میکنیم که یک نقطه از خط
اسپن بی ما مشخص میشه. وقتی که این نقاط به هم دیگه متصل میشه تبدیل به خط اسپن بی میشه. خب گفتیم که تنکانسن در واقع چون نزدیک قیمت حرکت میکنه و یک بازش کوتاه‌تره، یک میانگین کوتاه مدتی در اون تایم فریم مشخص هستش. اسپن خط کیجونسن چون در یک بازه 26 دوره محاسبه میشه، در واقع یک میانگین میان مدتی در اون تایم فریم مشخص هستش که به دست میاد، یک میانگین میان مدتی هستش در اون تایم فریم مشخص. و همچنین خط اسپن بی چون در واقع میانگین 52 کندل قبل هستش، یک میانگین بلند مدتی در اون تایم فریم هستش. خب وقتی که روی شکل و به خصوص روی خطوط تنکانسن و کیجونسن و اسپن بی دقت میکنیم، یک سری خطوط رو میبینیم که به صورت صاف یا سطح فلت هستن. میخوایم بررسی کنیم علت صاف شدن یا فلت شدن این سطوح رو. در این بازه بر روی خط کیجونسن وقتی که میانگین ها با هم برابر باشه، یعنی چی؟ یعنی بالاترین سقف و پایین ترین کف عدداش با هم برابر باشه، در نتیجه میانگینش هم با هم برابر میشه. برای ما نقاطی تشکیل میشه که این نقاط در یک راستا قرار میگیرن. وقتی این نقاطی که در یک راستا قرار گرفتن رو به هم متصل میکنیم تبدیل به یک خط صاف یا فلت میشه و ما اونجا این خط کیجونسن رو به صورت فلت میبینیم. پس در واقع در این قسمتی که خط صاف یا فلت تشکیل شده، میانگین بالاترین قیمت و پایین ترین قیمت اون بازه 26 دوره قبل با هم برابر بوده. یعنی هر چقدر ما کندل به کندل به سمت جلو میرفتیم از این فاصله تا این فاصله، هر بازه 26 دوره رو که حساب میکردیم میانگینش با هم برابر بود. چرا؟ چون بالاترین قیمت و پایین ترین قیمت اون بازه 26 دوره قبل یا 26 کندل قبل با هم برابر بود. خب بعدها در مورد این سطوح صاف یا فلت بیشتر صحبت خواهیم کرد. خواهیم گفتش که این سطوح صاف و فلت در منطقه پراکس اکشن در واقع نشان دهنده چی هستن. هر کدام از این 5 جزء اصلی سیستم معاملاتی ایچیموکو که شامل تنکانسن، اسپن بی، کیجونسن، اسپن آ و چیکو هستش، هر کدام از این اجزا و تقاطع این اجزا یا برخورد این اجزا با هم برای ما یک سیگنال و هشدار هستش. برای ما میتونه یک سیگنال خرید یا فروش باشه، ولی بدون توجه به تشخیص ساختار مارکت در اون تایم فریم مشخص و همچنین بدون توجه به تشخیص سقف و کف‌های معتبر که در واقع همون سطوح عرضه و تقاضا هستن، ما مجاز نیستیم صرفاً با اجزا وارد معامله بشیم. چون وقتی که دیدی از ساختار مارکت نداشته باشیم و سطوح معتبر رو مشخص نکنیم که این سطوح معتبر در واقع به عنوان حد سود یا حد ضرر ما در نظر گرفته میشه، ما صرفا بخوایم با اجزا وارد بشیم، خب دقت معاملات ما به شدت پایین میاد و وقتی که دقت معاملات ما پایین بیاد یا دقت تحلیل ما پایین بیاد، میزان اشتباه ما به شدت بالا میره. خب این اجزا هر کدوم و برخوردش با هم برای ما میتونه یک هشدار یا یک سیگنال باشه. در قسمت فاز زمانی حال که خطوط تنکانسن و کیجونسن قرار داره،
وقتی که خط تنکانسن که این خط آبی رنگ هستش، خط کیجونسن رو که خط قرمز رنگ هستش رو به سمت بالا قطع میکنه یا کراس میکنه، در واقع گفته میشه یک کراس صعودی یا یک سیگنال صعودی صادر شده. همچنین وقتی که این خط آبی رنگ که میانگین 9 دوره هست میاد این خط قرمز رنگ که همون کیجونسن میشه رو به سمت پایین قطع میکنه یا کراس میکنه، برای ما یک کراس نزولی یا یک سیگنال نزولی صادر میشه. عرض کردیم بدون توجه به ساختار مارکر و تشخیص سطوح معتبر، صرفاً با اجزا و برخورد اجزا با هم وارد معامله شدن بسیار پرریسک و پر اشتباه خواهد بود. در قسمت ابر کومو برخورد اسپن A با اسپن B برای ما میتونه یک سیگنال باشه. وقتی که اسپن A که این لبه سبز رنگ هستش میاد اسپن B رو که این لبه قرمز رنگ هست بر روی ابر کومو رو به سمت بالا قطع میکنه، یعنی میانگین اسپن A که میانگین 17 کندل هست در واقع میاد اسپن B رو که میانگین 52 کندل قبل هست رو به سمت بالا قطع میکنه، برای ما یک سویچ کومو صعودی تشکیل میشه. همچنین وقتی که اسپن A خط اسپن B رو به سمت پایین قطع میکنه، برای ما یک سویچ کومو نزولی تشکیل میشه. در گذشته چارت یا فاز زمانی گذشته که خط چیکو رو داریم، این خط چیکو برخوردش با ابر کومو یا اسپن بیه در واقع ابر کومو برای ما یک سیگنال یا هشدار خواهد بود. وقتی که چیکو ابر کومو یا اسپن بی رو به سمت بالا قطع میکنه یا کراس میکنه، یک سیگنال یا هشدار صعودی خواهد بود. همچنین وقتی که چیکو ابر کومو یا اسپن بی رو به سمت پایین، یعنی از بالا به سمت پایین قطع میکنه یا کراس میکنه، برای ما یک سیگنال نزولی یا هشدار نزولی خواهد بود. خب گفتیم که صرفاً با اجزای ایچیموکو و تقاطع این اجزا که در تنکانسن و کیجونسن کراس گفته میشد و در اسپن A و اسپن B سویچ کومو گفته میشد، ما صرفاً با کراس و سویچ کومو و حتی کراس چیکو نسبت به اب مجاز به معامله نیستیم و باید حتما قبلش ساختار مارکت و همچنین سطوح معتبر رو با دقت مشخص کنیم که تحلیل و معامله‌گری ما دقت و اعتبار بالاتری داشته باشه و میزان اشتباه معاملات ما کمتر بشه و در واقع ما یک معاملات کم ریسک و معتبرتری داشته باشیم. خب وقتی ما به این صورت، یعنی با دیدگاه منطق پرایس معامله بشیم، در ایچیموکو میتونیم وینریت معاملات بالاتری هم داشته باشیم، نسبت برد به باخت معاملات بیشتری داشته باشیم، چون داریم با منطق پرایس اکشن وارد معامله میشیم در سیستم معامله ایچیموکو. اینجا در صورتی که صرفاً با سویچ کومو وارد معامله بشیم و این دیدگاه را داشته باشیم که وقتی که این سویچ کومو صعودی تشکیل شده، ما در واقع ساختارمون صعودی شده، خب ممکنه جلوتر این سویچ کومو صعودی خیلی به راحتی تبدیل بشه به یک سویچ کومو نزولی و شاید هیچ حرکت صعودی نباشیم و شاید این باشیم که ادامه ساختار یا حرکت نزولی رو داشته باشیم. پس صرفاً با سویچ کومو و کراس تنکانسن و کیجونسن مجاز به معامله نیستیم و باید حتما قبلش ساختار مارکت و سطوح معتبر رو که به عنوان
حد ضرر و حد سود ما در نظر گرفته میشه، سطوح معتبر یا سقف و کف‌های معتبر رو بررسی کنیم و مشخص کنیم و بعدش به اجزای ایچیموکو و برخوردشون به عنوان یک سیگنال و هشدار نگاه کنیم. خب ما اگر صرفا اینجا با کراس تنکانسن و کیجونسن که یک کراس سعودی هم هسته، چرا؟ چون تنکانسن کیجونسن رو به سمت بالا قطع کرده، اینجا یک کراس سعودیه. خب اگر اینجا بدون توجه به ساختار مارکت وارد معامله بشیم، ممکنه اصلا این کراس برای ما کار نکنه یا این کراس یک مومنتوم حرکتی ایجاد نکنه. بعد میام اسمشو میذاریم کراس فک. ما چیزی به نام کراس فک یا سویچ کومو فک نداریم. وقتی که به ساختار مارکت و موقعیت سطوح معتبر توجه نکنیم و صرفاً با اجزای ایچیموکو و شکل اجزای ایچیموکو وارد معامله بشیم، خب میتونه دقت معاملات ما رو به شدت کاهش بده. پس در نتیجه توجه به ساختار مارکت و همچنین سقف و کف‌های معتبر که در ادامه خواهیم گفت بسیار مهم و با ارزش خواهد بود. در سبک سطوح معتبر ایچیموکو تغییر ساختار و همچنین تشخیص ساختار با جهت و چرخش اسپن بی خواهد بود. به این صورت که وقتی که شیب اسپن بی ما یا خط اسپن بی ما منفی هستش، در واقع ما در یک ساختار نزولی قرار گرفتیم و در ادامه وقتی که این شیب از حالت منفی به مثبت تغییر داده میشه، ما اینجا شاهد یک تغییر ساختار از نزولی به صعودی هستیم. بعد از اینکه شیب اسپن بی ما از منفی به مثبت در این نقطه تغییر داده میشه، ما شاهد یک شیب مثبت اسپن بی هستیم و در واقع ساختار ما تبدیل میشه به یک ساختار صعودی. پس تشخیص ساختار و جهت ساختار در ایچیموکو و همچنین سبک سطوح معتبر ایچیموکو با چرخش اسپن بی و جهت اسپن بی خواهد بود. خب اینجا وقتی که شیب منفی اسپن بی در این نقطه تبدیل میشه به شیب مثبت اسپن بی، در واقع تغییر ساختار از نزولی به صعودی در این نقطه انجام میشه و چرخش اسپن بی ما یک چرخش صعودی و به سمت بالا خواهد بود. چرا؟ چون از حالت شیب منفی تبدیل به یک شیب مثبت شده، در نتیجه چرخش اسپن بی ما یک چرخش صعودی خواهد بود. خب این تشخیص ساختار و همچنین تشخیص جهت ساختار به صورت یک نگاه کلی هستش. یعنی ما میتونیم با یک نگاه در یک نگاه بیایم ساختار مارکت رو در اون تایم فریم مشخص پیدا کنیم و این ساده تر شدن و دقیق تر شدن تشخیص ساختار با سیستم معاملاتی ایچیموکو و به خصوص سبک سطوح معتبر ایچیموکو خواهد بود. خب اگر ما بخوایم این تشخیص ساختار رو دقیق تر کنیم، چون
همه چرخش های اسپن بی و همچنین در ادامه خواهیم گفت چرخش های اجزای تنکانسن و کی-جونسن هم همینطور، همه این چرخش های معتبری نیستند. برای اینکه این چرخش های معتبر رو دقیق‌تر مشخص کنیم و با چرخش های غیر معتبر متمایز کنیم و تشخیص بدیم، باید بیایم در لایو چارت یا در روی قیمت هم این تایید چرخش تنکانسن رو تاییدیه بگیریم. به چه صورت؟ خب ما گفتیم که در واقع اسپن بی ما 26 کندل نسبت به لایو چارت یا قیمت که در روی نمودار قرار داره به سمت جلو منتقل شده یا شیفت داده شده. پس وقتی که ما میایم و 26 کندل به سمت عقب حرکت میکنیم، در واقع میرسیم به لایو چارت. اینجا محاسبه شده اسپن بی، یعنی بازه 52 دور قبل بالاترین سقف و پایین ترین کف بازه 52 دور قبل از این نقطه محاسبه شده و بعدش اومده 26 کندل به سمت جلو منتقل شده که این نقطه اسپن بی رو برای ما تشکیل داده. حالا وقتی که ما 26 کندل به سمت عقب حرکت میکنیم، در واقع میرسیم به قیمت بر روی لایو چارت. اسپن بی ما همیشه 26 کندل نسبت به قیمت لایو جلوتره. ما چه از قیمت 26 کندل به سمت جلو بریم میتونیم به نقطه اسپن بی برسیم، چه از اسپن بی 26 کندل به سمت عقب حرکت کنیم میتونیم به اون حالا کندل یا کندل لایو برسیم. خب میایم در کندل لایو یا لایو چارت یا روی نمودار هم تاییدیه این چرخش معتبر اسپن بی رو میگیریم، چون گفتیم ممکنه این چرخش اسپن بی یه چرخش معتبر نباشه. یعنی چی چرخش معتبر؟ چرخش معتبر یعنی که در اون بازه 52 کندل قبل باید بالاترین سقف 52 کندل یا پایین ترین کف 52 کندل شکسته بشه، حالا چه کندل چه شادو فرق نمیکنه، باید تو اون بازه بالاترین سقف یا پایین ترین کف اون بازه 52 دوره شکسته بشه که این چرخش اسپن بی ما یه چرخش معتبر باشه. برای اجزای تنکانسن و کی-جونسن هم به همین صورته. حالا در جلسه آینده که نقاط چرخش رو مفصل توضیح خواهیم داد، خواهیم گفتش که چرخش معتبر چرخشی هستش که در بازه مشخص تنکانسن، کی-جونسن و اسپن بی که در یک بازه 9 دوره، 26 دوره و 50 دوره هستش، بالاترین سقف و پایین ترین کف باید شکسته بشه. خب وقتی که بالاترین سقف بازه اینجا 50 دوره شکسته بشه، این چرخش ما در حقیقت یه چرخش صعودی هستش و یه چرخش معتبر هستش. چرا؟ چون بازه بالاترین سقف بازه 50 دوره شکسته شده و حرکت ما یک حرکت با مومنتوم خواهد بود، یک حرکت معتبر خواهد بود. خب امکان داره در این بازه این چرخش اسپن بی ما ناشی از شکست بالاترین سقف 50 دوره نباشه. ممکنه اومده باشه مثلا پایین ترین کف 50 دوره رو از دست داده باشه یا کسر پایین ترین کف داشته باشه، در نتیجه اینجا میچرخه، چرخش صعودی داریم ولی یک چرخش معتبر نیستش، چون اومده از پایین ترین کف 50 دوره کسر شده، یک کسر کف داشتیم، شکست سقف بازه 50 دوره هم نداشتیم. پس چرخشی برای ما معتبر هستش که در اون بازه، حالا اینجا 50 دوره که مربوط به چرخش اسپن بی میشه، بالاترین سقف شکسته بشه که میشه یک چرخش صعودی، یا
پایین ترین کف شکسته بشه که میشه یک چرخش نزولی معتبر. پس چرخش صعودی معتبر برای ما موقعی تایید میشه که میایم در لایو چارت هم تاییدیه میگیریم با شکست بازه 52 دور قبل. خب اینجا بالاترین سقف این HH یعنی بالاترین سقف، بالاترین سقف بازه 50 دوره اینجا شکسته شده. خب دقیقاً وقتی که 26 کندل به سمت جلو میریم میشه این نقطه، یا از این نقطه چرخش اسپن بی وقتی 26 کندل به سمت عقب میریم اینجا شکست برای ما تایید شده. یعنی بالاترین سقف کجا میشه؟ تو این بازه 50 دوره اینجا میشه. اینجا بالاترین سقف 52 دوره توسط این کندل سبز رنگ شکسته شده و این چرخش اسپن بی ما که 26 کندل به سمت جلوتر شیفت داده شده، جلوتر هستش نسبت به لایو چارت، این چرخش برای ما معتبر میشه. وقتی این چرخش برای ما معتبر بشه در حقیقت تغییر ساختار برای ما معتبر شده. در ادامه آموزش و در جلسات آینده ما بیشتر تغییر ساختارها یا در واقع ادامه ساختارها رو با شکست بالاترین سقف و پایینترین کف در بازه 50 دوره از لایو چارت بررسی میکنیم و این چرخش اسپن بی بر روی ابر کومو رو به عنوان یک تاییدیه چشمی در نظر میگیریم، چون ممکنه این چرخش معتبر نباشه و وقتی میایم با کندل یا لایو چارت یا با قیمت این شکست بازه 50 دوره تاییدیه میگیریم، در واقع تاییدیه گرفتن این چرخش تنکانسن که به صورت چشمی هستش. پس ما میتونیم با یک نگاه به صورت چشمی اینجا تشخیص بدیم که اینجا چون تنکانسن از شیب منفی به شیب مثبت تغییر داده شده، در نتیجه ساختار از حالت نزولی به صعودی تغییر داده شده. گفته شد که وقتی که شیب اسپن بی منفی باشه در یک نگاه میتونیم تشخیص بدیم که ساختار نزولی هستش. خب ابرمون هم مشخصه، با رنگ قرمز رنگ مشخص شده اینجا و نشان دهنده یک ساختار نزولی و ابر کوموی نزولی هستش. و وقتی که شیب اسپن بی صعودی میشه و مثبت میشه در واقع ساختار ما صعودی میشه که اینجا با ابر سبز رنگ مشخص شده. ولی این چرخش اسپن بی باید برای ما یک چرخش معتبر باشه که ما بگیم اینجا یک تغییر ساختار معتبر برای ما انجام شده. چه موقع میتونیم اینو تاییدیه بگیریم؟ موقعی که بیایم در لایو چارت هم در تعریف اسپن بی که میشد شکست بالاترین سقف و پایینترین کف 52 دوره قبل، وقتی در اون باکس 52 دوره ما بالاترین سقفمون شکسته بشه، در واقع این چرخش اسپن بی برای ما معتبر شده. شکست بالاترین سقف بازه 52 دوره که اینجا اتفاق افتاده توسط این کندل سبز رنگ در واقع برابر با چرخش صعودی اسپن بی هستش. اینجا برای حالت چرخش نزولی اسپن بی هم دقیقاً همین حالت، ولی اونجا در بازه 52 دوره باید پایین ترین کف بازه 52 دوره شکسته بشه، حالا یا شادو یا قیمت فرقی نمیکنه، که ما بگیم چرخش نزولیمون معتبر هستش. پس نتیجه میگیریم که تشخیص ساختار و همچنین جهت ساختار با چرخش و جهت اسپن بی هستش در ایچیموکو. همچنین ما در ابر کومو به صورت چشمی میتونیم این تغییر ساختار را که از شیب منفی به مثبت یا از شیب مثبت به منفی تغییر داده میشه رو مشخص کنیم. ولی چون همه چرخش های اجزا در ایچیموکو چرخش های معتبر نیستن و ما با چرخش هایی کار داریم که چرخش های معتبر باشن. چرا؟ چون چرخش های معتبر باعث تغییر ساختار یا در تنکانسن و کیجانسن باعث مومنتوم حرکت و ایجاد حرکت میشن. چرخش های نامعتبر
برای ما حرکت ایجاد نمی‌کنند یا در اسپن بی چرخش معتبر برای ما باعث تغییر ساختار نمیشه. ما موقعی میتونیم این چرخش اسپن بی رو به صورت چشمی روی ابر کومو تاییدیه بگیریم که 26 کندل برمیگردیم به سمت عقب و میرسیم به لایو چارت یا هر نقطه‌ای از چارت، میایم یک باکس یا بازه 50 دوره رو رسم میکنیم. اگر اینجا این باکس، یعنی بالاترین سقف این باکس که میشه این شادو شکسته بشه، این چرخش اسپن بی ما معتبر میشه و در واقع تغییر ساختار ما معتبر میشه. خب اگر بخوایم حالت پرایس اکشن یا دیدگاه پرایس اکشن رو در تغییر ساختار بررسی کنیم، در واقع در پرایس اکشن میگفتیم وقتی که سقف اصلی ما در یک ساختار نزولی هستیم، آخرین سقف اصلی ما وقتی شکسته بشه ما شاهد تغییر ساختار هستیم. خب اینجا به عنوان آخرین سقف اصلی ما در نظر گرفته میشه و وقتی با این کندل شکسته میشه در واقع از دیدگاه پرایس اکشن هم ما شاهد یک تغییر ساختار هستیم و این نتیجه رو میگیریم که تغییر ساختار در پرایس اکشن با تغییر ساختار در ایچیموکو در اکثر مواقع با هم برابر و مساوی هستش. اینجا به عنوان نمونه مشاهده میکنید دیگه، آخرین سقف اصلی ما در یک ساختار نزولی شکسته شد و برابر با تغییر ساختار در پرایس اکشن هستش. از دیدگاه ایچیموکو وقتی که در یک بازه 52 دوره قبل بالاترین سقف این بازه که میشه این شادو شکسته میشه، برابر با چرخش صعودی اسپن بی و همچنین تغییر ساختار خواهد بود. اینجا تفاوت تشخیص ساختار در ایچیموکو و پرایس اکشن مشخص میشه. نقاط تشخیص ساختار یکی هستش ولی روش ها متفاوت است. وقتی میایم دقیق‌تر بررسی میکنیم میبینیم که تشخیص ساختار در ایچیموکو راحت تره، چون خیلی ها با تشخیص سقف و کف های معتبر مشکل دارن در پرایس اکشن و نمیتونن با دقت و درستی سقف و کف های اصلی رو از سقف و کف های فرعی تشخیص بدن و این اشتباه در تشخیص سقف و کف های اصلی و فرعی میتونه منجر به تشخیص اشتباه در تغییر ساختار یا ادامه ساختار بشه. ولی در ایچیموکو با این روش اومدیم این اشتباه رو به حد اقل ممکن رسوندیم. هم روش در سبک سطوح معتبر ایچیموکو، روش تشخیص ساختار آسان شده، هم دقیق تر شده. شما با یک نگاه اولیه در ابر کومو وقتی که شیب اسپن بی از مثبت به منفی یا اینجا از منفی به مثبت تغییر داده میشه، در حقیقت اون نقطه‌ای که تغییر این شیب انجام میشه ما به عنوان نقطه چرخش اسپن بی در نظر میگیریم. وقتی این چرخش به سمت بالا باشه یا بهش میگیم یک چرخش صعودی انجام شده و یک تغییر ساختار از نزولی به صعودی انجام شده، و وقتی که این چرخش به سمت پایین باشه یا از شیب مثبت به منفی تغییر داده شده باشه، در حقیقت ما یک چرخش نزولی اسپن بی رو خواهیم داشت. ولی خب این یک نگاه کلی در روی چارت هستش. ما گفتیم که چرخش های اسپن بی چرخش های معتبر برای ما مهمن و وقتی که بخوایم این چرخش های معتبر رو به درستی تشخیص بدیم از چرخش های نامعتبر، باید در واقع 26 کندل به سمت عقب بیایم و به لایو چارت بیایم، اونجا یه باکس 52 دوره رسم میکنیم. شکست بالاترین سقف اون باکس 50 دوره برابر با چرخش صعودی اسپن بی خواهد بود و این چرخش صعودی اسپن بی ما معتبر میشه. چرا؟ چون اینجا تاییدش گرفتیم در لایو چارت
با شکست بالاترین سقف باکس 50 دوره این چرخش صعودی اسپن بی رو ما تاییدیه گرفتیم. یعنی میتونیم به صورت خلاصه اینو بگیم که شکست بالاترین سقف باکس 50 دوره در روی قیمت یا لایو چارت برابر با چرخش صعودی معتبر اسپن بی هستش و همچنین شکست پایین ترین کف باکس 52 دوره قبل یا بازه 50 دوره قبل در روی قیمت یا نمودار برابر با چرخش نزولی معتبر اسپن بی هستش. ما با چرخش های معتبر اسپن بی در واقع تغییر ساختار و یا حتی ادامه ساختار رو مشخص میکنیم. پس به این صورت میشه که در پرایس اکشن ما می اومدیم میگفتیم شکست بالاترین آخرین سقف در یک ساختار نزولی، شکست آخرین سقف اصلی برابر با تغییر ساختار هستش. اینجا به راحتی با رسم یک باکس 50 دوره وقتی که بالاترین سقف بازه 50 دوره شکسته میشه برابر با تغییر ساختار در ایچیموکو یا سبک سطوح معتبر ایچیموکو هستش که وقتی 26 کندل به سمت جلو میریم در ابر ما یک چرخش صعودی خواهیم داشت. خب برای اینکه یادگیری بهتر و دقیق‌تر انجام بشه بر روی چارت واقعی این تشخیص ساختار و تغییر ساختار را با هم بررسی خواهیم کرد. با من همراه باشید. چارت طلا و سیستم معاملاتی ایچیموکو رو مشاهده می‌کنید. همونطور که گفته شد سیستم معاملاتی ایچیموکو از 3 فاز زمانی حال، آینده و گذشته تشکیل شده. در فاز زمانی حال قیمت و این خط آبی رنگ که تنکانسن و این خط قرمز رنگ که کیجونسن هستش قرار داره و در فاز زمانی آینده که ابر کومو ما هستش 2 خط اسپن A و اسپن B قرار داره که در واقع این خط اسپن A و اسپن B 2 لبه بالایی و پایینی ابر کومو رو تشکیل میدن که اشاره شد که وقتی که ابر کومو ما صعودی باشه لبه بالایی اسپن A هست و لبه پایینی اسپن B و در ابر نزولی که اینجا قرمز رنگ هستش برعکس است و اسپن B لبه بالایی اسپن B میشه و لبه پایینی اسپن A هستش. همچنین در فاز زمانی گذشته خط چیکو هستش که این خط چیکو در واقع قیمت بسته شدن کندل هستش. یعنی اگر ما این کندل رو بدون شادوهای بالا پایینیش در نظر بگیریم میشه قیمت بسته شدن. وقتی که 26 کندل به سمت عقب در واقع حرکت میکنیم این خط سبز رنگ که چیکو هستش رو برای ما تشکیل میده. یعنی از فاز زمانی حال وقتی که 26 کندل به سمت عقب حرکت میکنیم یا 26 دوره به سمت عقب حرکت میکنیم در واقع قیمت بسته شدن کندل همون خط چیکو میشه. خب در فاز زمانی حال که قیمت و تنکانسن و کیجونسن قرار گرفته اشاره شد که خط تنکانسن تعریفش در واقع میانگین 9
دوره یا 9 کندل قبله. یعنی اگر ما از این کندل لایو یا هر کندلی بر روی نمودار یک باکس 9 دوره ما رسم کنیم، به این صورت یک باکس 9 دوره رسم بشه، بالاترین قیمت و پایین ترین قیمت این باکس که شامل شادوها هم میشه، شامل شادو کندل هم میشه، بالاترین قیمت و پایین ترین قیمت این باکس 9 دوره رو مشخص میکنیم و میانگینش رو وقتی حساب میکنیم میشه یک نقطه از تنکانسن. به همین صورت وقتی کندل به کندل قیمت به سمت جلو حرکت میکنه، خب باکس 9 دوره ما هم آپدیت میشه و کندل به کندل به سمت جلو حرکت میکنه و نقاط دیگر خط تنکانسن به دست میاد و وقتی این نقاط رو به هم وصل میکنیم تشکیل خط تنکانسن رو خواهد داد. برای محاسبه خط کیجونسن هم دقیقا به همین صورت، ولی خط کیجونسن در یک بازه 26 دوره محاسبه میشه. یعنی در یک بازه 26 دوره یا 26 کندل قبل ما بالاترین سقف و پایین ترین کف رو به دست میاریم که اینجا بالاترین سقف در این بازه 26 دوره قبل این نقطه میشه و پایین ترین کفمون هم این نقطه میشه که اشاره کردیم که شادوهای قیمت حساب هستن در این بالاترین سقف و پایین ترین کف. خب وقتی که در یک بازه 26 دوره بالاترین سقف و پایین ترین کف رو محاسبه کردیم، میانگین این دو قیمت برای ما خط کیجونسن رو تشکیل میده که یک نقطه از خط کیجونسن اینجا خواهد بود و وقتی کندل به کندل قیمت به سمت جلو حرکت میکنه و این بازه 26 دوره ما هم به سمت جلو حرکت میکنه و آپدیت میشه، نقاط دیگری از این خط به دست میاد که وقتی که این نقاط رو به هم متصل میکنیم در واقع خط کیجونسن رو برای ما تشکیل میده. در فاز زمانی آینده که ابر کومو رو داشتیم و گفتیم که تشکیل شده از دو لبه بالایی و پایینی که در ابری که صعودیه که اینجا با رنگ سبز رنگ مشخص شده لبه بالایی اسپن A هستش، رو محاسبهش رو به این صورت گفته شد که وقتی که میانگین تنکانسن و کیجونسن رو حساب میکنیم و اون رو 26 دوره یا 26 کندل به سمت جلو منتقل میکنیم، برای ما خط اسپن B رو تشکیل میده در واقع. پس خط اسپن A، پس خط اسپن A در واقع میشه میانگین تنکانسن و کیجونسن که نسبت به فاز حال 26 کندل یا 26 دوره به سمت جلو منتقل شده. محاسبه خط اسپن B در واقع میانگین 52 دوره یا 52 کندل قبل بود. اسپن B برای ما خط بسیار مهمی هستش، چرا که تغییر ساختار و جهت ساختار و همچنین تشخیص سقف و کف‌های معتبر با اسپن B خواهد بود. حالا با شکست بازه اسپن B یا چرخش اسپن B، در واقع خط اسپن B برای ما بسیار با اهمیت و مهم خواهد بود. طریقه محاسبه به این صورت بود که از کندل لایو یا از هر نقطه بر روی چارت وقتی که یک بازه 52 دوره به سمت عقب رسم میشد، بالاترین سقف و پایین ترین کف اون بازه 52 دوره رو محاسبه میکردیم و وقتی که میانگینش به دست می آمد در واقع خط
یا نقطه ای از اسپن بی رو برای ما مشخص میکرد. در این بازه که مشاهده میکنید 52 دوره به سمت عقب از این کندل لایو، ما بالاترین سقفمون این نقطه میشه، پایین ترین کفمونم این نقطه میشه. وقتی این دو نقطه رو حساب میکنیم در بازه 52 دور قبل و میانگینش رو به دست میاریم، یک نقطه از اسپن بی برای ما به دست میاد که این نقطه از اسپن بی در واقع نسبت به این کندل لایو 26 کندل به سمت جلو قرار داده. یعنی ما وقتی که اینو محاسبه میکنیم در این قسمت لایو چارت باید 26 کندل به سمت جلو حرکت کنیم که اون نقطه اسپن بی رو به دست بیاریم. به همین صورت وقتی که نمودار قیمت به سمت جلو حرکت میکنه و این بازه 26 دوره قبل ما هم آپدیت میشه، نقاط دیگری از خط اسپن بی به دست میاد که وقتی که این نقاط رو به هم وصل میکنیم خط اسپن بی رو برای ما تشکیل میده. خب همونطور که مشاهده میکنید بر روی قسمت هایی از خطوط تنکانسن، کیجونسن و اسپن بی ما یه سری خط های صاف و مستقیم مشاهده میکنیم که اشاره کردیم که این خطای مستقیم به این علت تشکیل شده که در این بازه ما میانگین هامون یا میانگین اون بازمون که حالا چه تنکانسن چه کیجونسن چه اسپن بی میانگین ها برابر بودن. یعنی بر فرض مثال اینجا در خط اسپن بی از این فاصله تا این فاصله که از نقاط مختلفی تشکیل شده این خطش و به صورت فلت یا یه خط صاف در آمده، اگر ما کندل به کندل اینجا حرکت میکردیم و بازه 52 دور قبل رو محاسبه میکردیم، می‌بینیم که بالاترین سقف و پایین ترین کفش تو این فاصله برابر بود، در نتیجه میانگینش هم برابر بود و این باعث میشد که یک سری نقاط در یک راستا تشکیل بشه که وقتی این نقاطی که در یک راستا هستن و به هم وصل میکردیم تشکیل یک خط صاف یا یک خط فلت رو میداد. خب این یک تعریف کلی از اجزاء تشکیل دهنده سیستم معاملاتی ایچیموکو بودش. اشاره کردیم که هر کدوم از این اجزا و تقاطع این اجزا با هم برای ما یک سیگنال یا یک هشدار هستش، ولی وقتی مجاز هستیم با این سیگنال های اجزا در سیستم معاملاتی ایچیموکو وارد معامله بشیم که حتما به جهت ساختار مارکت و همچنین سقف و کف‌های معتبرمون که به عنوان حد سود و حد ضرر هست رو توجه داشته باشیم و بدون تشخیص ساختار در اون تایم فریم مشخص و همچنین مشخص کردن سطوح معتبر، ما اگر صرفاً با اجزا و شکل ایچیموکو وارد معامله بشیم میتونه درصد خطای ما رو به شدت افزایش بده. پس اولین گام تشخیص ساختار است. شما با هر سیستم معاملاتی که بخواید معامله کنید در گام نخست باید ساختار مارکت رو در اون تایم فریم مشخص به دست بیارید و بعدش وارد اون استراتژی یا اون سبک معاملاتی که برای خودتون تعریف کردید بشید. خب اشاره کردیم که در ایچیموکو و به خصوص سبک سطوح معتبر ایچیموکو تشخیص ساختار یا جهت ساختار با اسپن بی یا بهتره بگیم با چرخش معتبر اسپن بی هستش. ما در یک نگاه میتونیم در ایچیموکو ساختار مارکت رو مشخص کنیم. وقتی که شیب اسپن بی ما اینجا در این ابر نزولی که قرمز رنگ هست، وقتی که شیب اسپن بی ما منفی هست، ما در یک نگاه میتونیم مشخص کنیم که در این قسمت ساختار ما نزولی هست. یا وقتی که اینجا در این ابر سعودی شیب اسپن بی ما مثبت هستش و به سمت بالا هستش، ما میتونیم مشخص کنیم که ساختار تایم فریم ما در اون تایم فریم مشخص سعودی هستش. پس در ابتدا
با یک نگاه ما میتونیم با جهت اسپن بی یا شیب اسپن بی ساختار مارکت رو در اون تایم فریم مشخص به دست بیاریم. اصلا تعریف ایچیموکو که به عنوان تعادل در یک نگاه یا تحلیل در یک نگاه هستش، در واقع همین هستش که شما با یک نگاه ساده اولیه بتونید ساختار مارکت رو حالا در اون تایم فریم مشخصی که معامله انجام میدید و مشخص کنید بدون پیچیدگی هایی که در پروس اکشن هستش. و این یک امتیازی هستش که در سیستم معاملاتی ایچیموکو نسبت به بقیه سبک ها وجود داره که شما با یک نگاه اولیه با شیب یا جهت اسپن بی میتونید ساختار رو به صورت کلی مشخص کنید. خب گفتیم که جایی که اسپن بی ما شیبش منفی هست، در واقع ساختار ما نشان دهنده این که ساختار ما در اون قسمت نزولی هستش و نقطه‌ای که اسپن بی ما از شیب منفی به شیب مثبت تغییر داده میشه، اونجا رو به عنوان نقطه چرخش در نظر میگرفتیم. اینجا اگر دقت داشته باشید مشاهده میکنید که در این نقطه شیب منفی اسپن بی به شیب مثبت اسپن بی تغییر داده شده و ما اینجا رو به عنوان یک نقطه چرخش اسپن بی در نظر می گرفتیم. یعنی در یک نگاه ما میتونستیم اینجا تغییر ساختار از نزولی به صعودی رو با چرخش اسپن بی مشخص کنیم. خب ولی گفتیم اگر میخوایم این تاییدیه بگیریم که آیا این چرخش اسپن بی یک چرخش معتبر بوده یا نامعتبر بوده، باید بیایم بر روی نمودار قیمت هم تاییدیه تغییر ساختار رو توسط اسپن بی اینجا تایید شده رو داشته باشیم. به چه صورت عمل میکردیم؟ میگفتیم که از این نقطه‌ای که اسپن بی ما به صورت چشمی چرخیده ما میتونیم 26 کندل به سمت عقب حرکت کنیم. یعنی در واقع خب تعریف اسپن بی بازه 52 دوره، یعنی بالاترین سقف و پایین ترین کف بازه 52 دوره محاسبه میشد میانگینش و 26 دوره به سمت جلو انتقال پیدا میکرد. پس وقتی که ما میخوایم نقطه چرخش اسپن بی رو بر روی قیمت مشاهده کنیم باید 26 کندل یا 26 دوره به سمت عقب بیایم و از اینجا میتونیم باکس 52 دوره خودمون رو رسم کنیم. حدوداً از این نقطه میشه. خب ما از این نقطه میایم یه باکس 52 دوره رسم میکنیم، یک باکس ساده 52 دوره رسمش میکنیم و بالاترین و پایین ترین قیمتش هم تو این باکس مشخص میکنیم که این نقطه میشه، در واقع اینجا میشه. خب همونطور که مشاهده میکنید در این باکس 52 دوره وقتی که بالاترین سقف 50 دوره شکسته میشه ما شاهد تغییر ساختار هستیم. یعنی بر روی نمودار ما تغییر ساختارمون اینجا انجام میشه. خب اگر بخوایم این تغییر ساختار رو به صورت پرایسی هم بررسی کنیم، در اکثر مواقع نقطه‌ای که بازه 52 دوره سقفش یا بالاترین سقفش یا پایینترین کفش شکسته میشه برابر با تغییر ساختار در پروس اکشن است. در واقع ما تغییر ساختار رو در ایچیموکو راحت‌تر و دقیق‌تر کردیم. خب در نگاه کلی این نقطه‌ای که اسپن بی ما شیبش از حالت نزولی به صعودی تغییر داده میشد میگفتیم خب اینجا تغییر ساختار داشتیم بر روی چی؟ ابر کمون. ولی وقتی که میخواستیم تاییدیه بگیریم که آقا این چرخش
یک چرخش معتبر بوده، یک چرخش صعودی معتبر بوده، 26 کندل به سمت عقب حرکت میکردیم، بر روی نمودار قیمت می اومدیم، چون گفتیم اسپن بی ما 26 کندل نسبت به قیمت جلوتر هستش. خب وقتی که 26 کندل به سمت عقب حرکت کنیم دقیقاً میاد به لایو قیمت میرسیم، اونجا یه باکس 52 دوره به سمت عقب میکشیم و مشاهده میکنیم که وقتی بالاترین سقفش شکسته میشه، بله چرخش ما معتبره. چرا چرخش ما معتبره؟ اینجا چرخش اسپن بی چرا معتبره؟ چون در بازه یا باکس 52 دوره که تعریف خط اسپن بی هستش، بالاترین سقفش شکسته شده. ملاک ما شکسته بالاترین سقف یا پایین ترین کفه. وقتی بالاترین سقف شکسته بشه در بازه 50 دوره، یعنی چرخش صعودی اینجا ما تایید شده. چرخش صعودی اسپن بی ما در ابر کومو تایید شده و وقتی که بازه پایین ترین کف بازه 52 دوره قبل شکسته بشه، یعنی که چرخش نزولی ما، حالا در مثال‌های آینده میگیم، یعنی که چرخش نزولی اسپن بی ما در ابر کومو تایید شده. خب اینجا دیگه ما مطمئن شدیم که این چرخش ما یک چرخش معتبره، چون تاییدیه گرفتیم از روی قیمت و بالاترین سقف بازه 52 شکسته شده و اینجا روی نمودار قیمت تغییر ساختار داشتیم. در واقع یعنی اگه بخوایم تغییر ساختار رو بر روی قیمت بگیم، اینجا ما تغییر ساختار داشتیم بر روی قیمت و بر روی ابر کومو ما در این نقطه ما تغییر ساختار داشتیم. در ابر کومو در این نقطه تغییر ساختار داشتیم. وقتی بخوایم تاییدیه بگیریم این چرخش صعودی اسپن بی رو، باید حتما 26 کندل به سمت عقب حرکت کنیم، بر روی نمودار قیمت یا لایو چارت بیایم یک بازه 50 دوره رسم کنیم، 52 دوره، و وقتی که بالاترین سقف این بازه 52 شکسته میشه، یعنی چرخش صعودی داشتیم و چرخش صعودی ما تایید شده و برای شکست پایین ترین کفش هم همین شد. وقتی که پایین ترین کف بازه 52 دوره ما شکسته بشه، یعنی یک چرخش نزولی داشتیم. در ادامه و در آینده ما چرخش های اسپن بی رو که به عنوان تغییر ساختار یا حتی ادامه ساختار در نظر میگیریم، از روی قیمت مشخص میکنیم. یعنی شما به صورت چشمی میتونید تشخیص بدی این چرخش رو که اینجا بدونین تغییر ساختار انجام شده، ولی دقیقش اینه که از روی نمودار قیمت بیا یک بازه 52 رو رسم کنی و وقتی که بالاترین سقف این بازه 52 دوره شکسته بشه، یعنی این چرخش صعودی اسپن بی شما معتبر است و تایید شده. خب بریم و کندل به کندل به سمت جلو حرکت کنیم و ببینیم که این تغییرات ساختار که از دیدگاه ایچیموکو به چه صورت انجام خواهد شد. خب اینجا همچنان ساختار ما صعودیه. چرا ساختار ما صعودیه؟ چون شیب اسپن بی ما به سمت مثبت هستش یا بالا هستش. شیب اسپن بی ما مثبت هستش. خب ما اینو به صورت چشمی میتونیم تاییدیه بگیریم و اشاره شد که اگر تاییدیه دقیق‌تری میخوایم داشته باشیم، بعد بیایم روی نمودار قیمت و شکست بازه 52 دلار رو بررسی کنیم. خب میریم جلوتر. خب همچنان مشاهده میکنید که شیب اسپن بی ما تغییر نکرده. اینجا رو نگاه کنید، ما با ایزا ایچیموکو مجاز نیستیم بدون تشخیص ساختار وارد معامله بشیم. این یک مثال خیلی جالبی اینجا هستش. الان سویچ کومو ما زده شد. ما گفتیم که وقتی که اسپن A
اسپن بی رو به سمت پایین قطع میکنه یا کراس میکنه، اینجا بهش میگن یک سویچ کومو نزولی. خب در نگاه اول اگر ما دید تشخیص ساختار نداشته باشیم میگیم خب اینجا ابر ما نزولی شد و ساختار ما نزولی شده، در صورتی که کاملا این اشتباه هستش. این دیدگاه کاملا اشتباه هستش. ما با سویچ کومو اصلا نمیتونیم تغییر ساختار رو مشخص کنیم. تغییر ساختار یا تشخیص ساختار ما با چرخش اسپن بی و جهت اسپن بی است. آیا اینجا اسپن بی ما چرخش نزولی داشته که ما بگیم که ساختار اون عوض شده؟ خیر، ما اینجا یک سویچ کومو داشتیم که اجازه نداریم صرفا با سویچ کومو وارد معامله بشیم، چون تا وقتی که ساختار ما صعودی هستش این سویچ کومو میتونه یک سویچ کومو، حالا نمیخوام این کلمه رو بگم ولی خب میگن یک سویچ کومو فیکه، ولی خب این در حقیقت یک ابر کومو جامونده است. علت هم داره این ابر که در ادامه در آینده در فصل نقدینگی خواهیم گفتش که چرا این ابر کومو به این صورت تشکیل میشه. این سری سفارشاتی هستش که اینجا مصرف نشده، یعنی در واقع سفارشات مصرف نشده اینجا داریم که حالا ممکنه قیمت دوباره برگرده و این سفارشات رو مصرف کنه و به سمت ادامه ساختار حرکت کنه. در کل ما با سویچ ابر کومو اجازه نداریم وارد معامله بشیم. ما تغییر ساختار و یا جهت ساختارمون با چرخش معتبر اسپن بی هستش. تا وقتی که اسپن بی ما چرخش نزولی معتبر نداشته باشه ما نمیتونیم بگیم که ساختار ما نزولی شده. پس هیچ وقت با سویچ کومو و حتی کراس تنکانسن کیجونسن هم همینطور، ما صرفاً با کراس تنکانسن و کیجونسن که اشاره کردیم که گفتیم وقتی که تنکانسن این خط آبی رنگ خط قرمز رنگ که کیجونسن هست رو به سمت بالا قطع میکنه میگن کراس صعودی، و همچنین وقتی که تنکانسن خط قرمز رنگ که کیجونسن هستش رو به سمت پایین قطع میکنه بهش میگن کراس نزولی. ما اجازه نداریم با کراس تنکانسن کیجونسن بدون توجه به جهت ساختار و همچنین سطوح معتبر که در ادامه و در جلسات آینده خواهیم گفت چطور محاسبه میشه، بدون توجه به اینا صرفاً با اجزای ایچیموکو و کراس یا سویچ کومو یا حتی با چیکو وارد معامله بشیم، چون به شدت دقت معاملات ما رو پایین میاره. ما هدفمون در آموزش سبک سطوح معتبر اینه که با منطق پرایس اکشن وارد معامله بشیم. یعنی اول بیایم از دیدگاه ایچیموکو ساختار مارکت رو مشخص کنیم و بعد سطوح عرضه تقاضا که همون سطوح معتبر میشه یا سقف کفای معتبر میشه رو از دیدگاه ایچیموکو مشخص کنیم و بعد از این اجزا و شکل اجزا کمک بگیریم برای یک سیگنال یا هشدار. پس در واقع ما تو هر سبک معاملاتی قدم اول برای تحلیل و شروع معامله اینه که ما ساختار مارکت رو در اون تایم فریم مشخص اول به دست بیاریم و همچنین در ادامه سطوح عرضه تقاضا یا سطوح معتبر رو مشخص کنیم. اینجا بدون توجه به این مثل این میمونه که ما در یک شب تاریک داریم رانندگی میکنیم ولی با چراغ خاموش. اینجا صرفاً با اجزا در صورتی که ما ندونیم که ساختار به چه صورت هستش نمیشه وارد معامله کرد. خب گفتیم که در ایچیموکو کار ما خیلی ساده تر و دقیق تر شده. با جهت اسپن بی و چرخش معتبر اسپن بی ما ساختار تشخیص میدیم که معادل شکست سقف و کف‌های اصلی در پراس اکشن میشه. حالا در آینده اینا رو اصلا با هم تطبیق میدیم، مقایسه میکنیم، میبینید که جاهایی که اسپن بی ما چرخش معتبر داشته، یعنی از حالت صعودی به نزولی یا از نزولی به صعودی تبدیل شده یا شیبش فرقی نمیکنه، شیبش از مثبت به منفی یا از منفی به مثبت تغییر داده شده، در همون نقاط وقتی که 26 کندل به سمت عقب میایم بر روی نمودار قیمت میبینیم که در همون نقطه هم از دیدگاه پرایسی ما تغییر ساختار داشتیم. یعنی با این دیدگاه ایچیموکو ما تشخیص ساختارمون خیلی راحت‌تر و البته دقیق‌تر هم شده.
خب خلاصه این میشه که ما با اجزا اجازه نداریم بدون تایید تشخیص ساختار و تایید سطوح معتبر وارد معامله بشیم، که این مثال اینجا زدم که اینجا وقتی که سویچ کومو انجام میشه، ما اصلا تا وقتی که اسپن بی ما چرخش نزولی معتبر نداشته باشه و در روی نمودار قیمت پایین ترین کف 52 دوره شکسته نشه، ما اجازه نداریم وارد معامله بشیم. اگر بخوایم دقیق تر بررسی کنیم، این نقطه اصلا میتونید 26 کندل به سمت عقب حرکت کنید و به کندل لایو برسید و یک بازه 50 دوره رسم کنید، می‌بینید که اصلا اونجا پایین ترین کف بازه 50 دوره شکسته نشده، چون اگه شکسته شده بود اینجا ما چرخش نزولی اسپن بیمو داشتیم. خب بریم در ادامه. پس ساختار ما چون شیب اسپن بی ما صعودی هستش، همچنان صعودی هستش. خب همچنان ساختار در این تایم فریم مشخص صعودی هستش. چرا؟ چون شیب اسپن بی ما مثبت هستش. خب میم جلوتر. خب اینجا رو اگر دقت کنید، اسپن بی ما شیبش از حالت مثبت یا خنثی تبدیل به شیب منفی شد. میایم اینو بررسی میکنیم ببینیم آیا این تغییری که اینجا از شیب مثبت به منفی انجام شده یک چرخش معتبره، یعنی در نمودار قیمت پایین ترین کف 52 شکسته شده، یا نه که بگیم این چرخش معتبر بوده و تغییر ساختار از دیدگاه ایچیموکو برای ما تایید بشه. خب از این نقطه که شیبمون در واقع تغییر جهت میده یه خط رسم میکنیم، 52 کندل به سمت 26 کندل به سمت عقب حرکت میکنیم که برسیم به لایو چارت، که اینجا هم مشخصه دیگه. ما وقتی که اینجا وقتی که 26 کندل به سمت عقب حرکت میکنیم، تو این نقطه ما در واقع باید از اینجا باکسمون رو بکشیم که ببینیم آیا پایین ترین کف 52 دوره شکسته شده یا نه. خب پس ما این کندل در واقع نقطه ای است که اینجا اسپن بی کوموی ما وقتی که چرخش داشته، وقتی 26 کندل به سمت عقب میریم، اینجا به این نقطه رو قیمت میرسیم. البته بر روی این پلن معاملاتی معمولاً برای شمارش کندل ها، حالا از باکس کشیده میشیم، کندل اول رو حساب نمیکنه، ولی ما چون جلسه برای اولین جلسه هستش که میخوایم این باکس ها رو رسم کنیم، خب من اینو کامل 26 دوره رسم میکنم و از جلسات آینده دیگه دقیق ترش رو باید مثلا چون کندل اول رو محاسبه نمیکنه باید 26 دوره رسم بشه. خب اینجا وقتی که از نقطه‌ای که چرخش اسپن بی برای ما انجام شد، به خاطر اینکه تایید بگیریم روی قیمت ببینیم آیا این چرخش معتبری بوده یا نامعتبر، 26 کندل به سمت عقب حرکت میکنیم، میشه این کندل قرمز رنگ. از این کندل قرمز رنگ ما یک باکس 52 دوره رسم میکنیم، یک باکس 52 دوره. خب در این باکس 52 دوره مشاهده میکنیم که اینجا، این در واقع اینجا میشه دیگه، چون اگه اونو 25 کندل حساب کنیم میشه اینجا. مشاهده میکنیم که با این شادو، چون در شکست باکس ها یا بازه ها شادو هم محاسبه میشه از دیدگاه ایچیموکو، با این شادو پایین ترین کف بازه 52 دوره ما شکسته شده. اینجا با این شادو پایین ترین کف بازه 52 دوره ما شکسته شده. در نتیجه این چرخشی که اینجا انجام شد، چرخش اسپن بی، یک چرخش معتبر بوده و نتیجه میگیریم که اینجا ما از دیدگاه ایچیموکو اینجا ما
تغییر ساختار داشتیم، یعنی بر روی نمودار قیمت در اینجا وقتی که پایین ترین کف بازه 50 دوره شکسته میشه ما اینجا تغییر ساختار داریم. تغییر ساختار از چی؟ از حالت صعودی به نزولی داریم. چرا؟ چون بازه 52 دوره قبل ما پایین ترین کفش شکسته شده. ما اینجا درسته که روی ابر کومو چرخش رو مشاهده کردیم، چرخش اسپن بی رو مشاهده کردیم، ولی برای اینکه تاییدیه بگیریم که آیا این چرخش معتبره یا معتبر نیست باید بیایم 26 کندل به سمت عقب بر روی نمودار قیمت و اونجا یه باکس 52 دوره به سمت عقب میکشیم، چون تعریف اصلا اسپن بی یعنی میانگین بالاترین و پایینترین کف بازه 50 دوره قبلش. و وقتی که پایین ترین کف این بازه 50 دوره شکسته بشه ما چرخش اسپن بی مون اینجا تایید میشه. پس اینجا ما یک تاییدیه چشمی میگیریم به صورت یک تحلیل آسان و سریع، ولی وقتی که میخوایم مطمئن بشیم که این چرخش اسپن بی ما اینجا معتبر بوده بعد خب بیایم از روی نمودار اینو تشخیص بدیم. یعنی ما اگر دقیقاً این نقطه بودش چرخشمون از اینجا میکشیدیم میومدیم 26 کندل به سمت عقب، دقیقاً اینجا این نقطه با این کندل پایین ترین بازه 26 دوره ما شکسته میشد. خب چرا میگیم چرخش معتبر و نامعتبر؟ خب اگر اینجا این به سمت پایین اومدن اسپن بی ما یا تغییر شیبش در اثر این بود که این سقف یا این بالاترین سقفش کسر سقف داشتیم یا از بالاترین سقف ما کسر میشد یا از دست میداد، اینجا دیگه نمیتونستیم بگیم که ما چرخش معتبره. چرخشی برای ما چرخش معتبر هستش که در اون بازه، حالا اینجا بازه 50 دوره برای تینکانسن و جونسن هم به همین صورت است که در جلسه آینده خواهیم گفت چرخششو، باید اون بازه های حالا 9 دوره 26 دوره یا 50 دوره سقف و کفش شکسته بشه. اگر اینجا سقف از دست میرفت، یعنی مثلا طوری بازمون بودش که اینجا مثلا به این صورت بود و سقف ما از دست میرفت، دیگه این چرخش ما چرخش معتبر نبود، چون پایین اومدن اسپن در اثر از دست دادن سقف بود نه در اثر شکسته شدن کف. وقتی که کف ما تو بازه 50 دوره شکسته بشه در واقع ما چرخش نزولی داریم. وقتی که سقف ما در بازه 50 دوره شکسته بشه ما چرخش صعودی داریم. پس شکست پایین ترین کف بازه 52 دوره برابر با چرخش نزولی اسپن بی است و همچنین در مقابل شکست بالاترین سقف بازه 52 دوره برابر با چرخش معتبر صعودی اسپن بی هستش. خب پس اینجا مشاهده کردیم که ساختار ما از دیدگاه پرایس اکشن با چرخش معتبر نزولی اسپن بی و همچنین شکست پایین ترین کف بازه 50 دوره نزولی شد ساختار ما. خب به سمت جلو حرکت میکنیم و ببینیم در ادامه خب مشخصه دیگه تا موقعی که شیب اسپن بی ما منفی باشه ما ساختارمون نزولی خواهد بود. خب مجدد مشاهده میکنیم که ما یک سویچ کومو صعودی اینجا داریم، ولی گفتیم که ما با سویچ کومو صعودی اجازه نداریم که بگیم ما ساختارمون تغییر کرده. کاملا این دیدگاه اشتباهی هستش، چون اینجا مشاهده میکنید دیگه سویچ کومو نزولی زده شده، صعودی زده شده. یعنی چی؟ یعنی اسپن ای ما اسپن بی ما رو حالا به سمت بالا قطع کرده، ولی شیب اسپن بی ما تغییر نکرده. شیب اسپن بی ما همچنان چی هستش؟ نزولی هستش. شیب اسپن بی ما هیچ تغییری اینجا نداشته. در نتیجه تا موقعی که شیب اسپن بی ما تغییر نداره ما اجازه نداریم که بگیم ساختار ما صرفا با این سویچ کومو صعودی بگیم صعودی شده. کاملا این دیدگاه اشتباه هستش.
در بحث کراس تنکان-سنکی جونسن هم همینطور هستش. ما قرار نیست با یک کراس سعودی یا یک کراس نزولی ساختارمون تغییر کنه. قرار نیست با کراس سعودی تنکان-سنکی جونسن ما یک حرکتی داشته باشیم که به تغییر ساختار ختم بشه. ممکنه یک مومنتوم حرکت ایجاد بشه ولی به تغییر ساختار ختم نشه. پس مهم اینه که ما در نگاه اول ساختار مارکت رو تو اون تایم فریم مشخص کنیم و همچنین سطوح معتبر مشخص کنیم و با شکل اجزا بدون تشخیص ساختار و سطوح معتبر یا سقف و کف‌های معتبر اجازه نداریم با شکل اجزا یا همشکلی اجزا وارد معامله بشیم. ما باید با منطق پروسکشن وارد معامله بشیم. وقتی با منطق پروسکشن با کمک ایچیموکو وارد معامله بشیم میریم به سمت اون قطعیت نزدیک میشیم، گام به گام. به هیچ وقت به قطعیت 100% که نمیرسیم ولی میتونیم به قطعیت نزدیکتر بشیم. ولی وقتی که بیایم با همشکلی ها و صرفا با اجزا یا یک سری حالا تیپس ها اینا وارد معامله بشیم، ما در حقیقت داریم با احتمالات و شانس وارد معامله میشیم و هی داریم از اون قطعیت گام به گام فاصله میگیریم، دورتر میشیم. یعنی اینا دو تا دیدگاه، دو تا مسیر متفاوت هستش. خب در ادامه همچنان شیب اسفن بی ما در یک نگاه مشخص هست که شیب اسفن بی ما منفی هستش و ساختار ما همچنان نزولی هستش و این ابر یا سویچ کومون سعودی هم که زده میشه هیچ دلیلی بر تغییر ساختار برای ما نیست. میتونه برای ما یک نقطه نقدینگی باشه که حالا در آینده خواهیم گفتش که میتونه این نقطه نقدینگی حالا در آینده تاچ بشه یا استفاده بشه. یک سری اوردرهای مصرف نشده اینجا باقی مونده. ما به این ابر باید بگیم ابر جامانده. اصطلاح کومون فیک من زیاد باش موافق نیستم، بگیم ابر کومون جامونده خیلی بهتر هستش. اصلا کلمه فیک رو استفاده نکنیم در حالا هر سبکی خیلی بهتر هستش. ما الان در پرسکشن هم گفتیم وقتی که سقف و کف‌های اصلیمون رو درست تشخیص ندیم ساختار یا تغییر ساختارمون درست تشخیص ندادیم و درست نیست که بگیم خب اینجا سقف و کفمون فیک بوده یا شکستمون فیک بوده. ما نتونستیم سقف و کف اصلی یا معتبر درست تشخیص بدیم. این بوده که تشخیص ساختار ما یا تغییر ساختار ما هم اشتباه شده. در اینجا به همین صورت ما اینجا یک ابر کومون جامونده داریم چون اسفن بی ما چرخش سعودی معتبر نداشته و شیبش همچنان منفیه، به خاطر این ساختار ما هم همچنان منفی هستش. خب در ادامه مشاهده میکنیم خب اینجا اسفن بی ما از شیب منفی به شیب مثبت تغییر داده شد. تو این نقطه یک خط میندازیم، از شیب منفی اسفن به شیب مثبت. خب در یک نگاه بر روی ابر کومون میگیم تغییر ساختار داشتیم، ولی برای اینکه مطمئن بشیم این تغییر ساختار معتبر بوده میایم خب 26 کندل به سمت عقب حرکت میکنیم که برسیم به کجا؟ برسیم به نمودار قیمتمون دیگه. 26 کندل عقبترش اینجا میشه، حالا حدودا اینجا میشه و از این نقطه هم باز میام یه باکس 52 دوره رسم میکنیم. یعنی از این نقطه‌ای که منو مشخص کردم 26 کندل اومدم عقب، باکس 52 دوره‌مو رسمش میکنم که ببینم آیا بالاترین سقف این باکس 52 دوره من شکسته شده که من بگم تغییر ساختار ابر کومون من یا چرخش اسفن بی من روی ابر کومون معتبر بوده یا نه. بله، مشاهده میکنیم که بالاترین سقف بازه 52 دوره که حدودا اینجا میشه دیگه، بالاترین سقف اون اینجا میشه دیگه، این شادوه میشه بالاترین سقف اون. بالاترین سقف این بازه 50 دوره با این کندل یا با این شادو شکسته شده. در نتیجه این چرخش اسفن بی ما چرخش معتبری بوده و تغییر ساختار ما هم از نزولی به صعودی کاملا درست بوده. شما در ادامه راحت میتونید یک بازه یا باکس 52 رو رسم کنید. وقتی که بالاترین سقف این بازه 52 دوره
شکسته میشه یعنی این چرخش صعودی اسپن بی ما هم معتبر بوده. خب از دیدگاه پراکسی هم وقتی که سقف اصلی ما شکسته میشه، در یک ساختار نزولی هستیم و آخرین سقف اصلی ما وقتی شکسته میشه بازم اونجا ما شاهد تغییر ساختار هستیم. و میخوام اینو بهتون بگم که دقیقاً در اکثر مواقع این دیدگاه تغییر ساختار در ایچیموکو با دیدگاه تغییر ساختار در پروسکشن دقیقاً تو یک نقطه قرار میگیرن، حالا بعضی موقع با یک اختلاف جزئی. ولی نکته مهم اینه که تشخیص ساختار در ایچیموکو ساده تر و بسیار دقیق تر هستش و اون مشکلات حالا و سختی هایی که خیلی ها در تشخیص سقف و کف های اصلی در پروسکشن دارن رو اینجا دیگه برطرف شده و این یک تفاوت فاحش در این دو دیدگاه علاوه تشخیص ساختار همین نکته هستش. خب مجدد به سمت جلو حرکت میکنیم و مشاهده میکنیم که تا وقتی که شیب اسپن بی ما مثبت هستش همچنان ساختار ما صعودی هستش. تا موقعی که شیب اسپن بی ما مثبت هست ساختار ما صعودی هست و اینجا باز مجدد مشاهده میشه که ما شاهد یک سویچ کومو نزولی هستیم ولی شیب اسپن بی ما تغییر نکرده. پس اینجا نمیتونیم بگیم که در این نقطه ساختار ما نزولی شده. در ادامه مشاهده میکنیم که در این نقطه اسپن بی چرخش نزولی داشته، یعنی در واقع شیبش از حالت مثبت به منفی تبدیل شده و یک چرخش نزولی داشته. برای اینکه بررسی کنیم که این چرخش نزولی اسپن بی یک چرخش معتبر بوده و ما اینجا تغییر ساختار داشتیم، باید از نقطه چرخش اسپن بی 26 کندل به سمت عقب حرکت کنیم یا 26 دوره که به لایو چارت یا به لایو قیمت برسیم بر روی چارت. خب در این نقطه بر روی قیمت ما باید یک باکس یا بازه 52 دور قبل رسم کنیم که مشخص کنیم که آیا این چرخش اسپن بی بر روی نمودار قیمت هم در بازه 52 دوره یک چرخش معتبر بوده که این چرخش اسپن بی بر روی چارت رو برای ما تایید کنه. خب از این نقطه که معادل چرخش اسپن بی بر روی ابر کومو هستش، از این نقطه روی قیمت ما باکس 52 دورمون رو یا بازه 52 کندل قبل رو رسم میکنیم و مشاهده میکنیم که پایین ترین کف 52 دوره قبل شکسته نشده اینجا، چون الان پایین ترین کف 52 دوره قبلمون اینجا قرار داره در این نقطه و در صورتی که این چرخش نزولی اسپن بی معتبر بود باید این کف 52 دوره قبل شکسته میشد ولی این اتفاق نیفتاده و شاهد هستیم که سقف 52 دوره قبل کسر شده یا در واقع اینجا شاهد از دست رفتن سقف 52 دوره قبل بودیم. در نتیجه چرخش نزولی اسپن بی ما یک چرخش معتبر نیستش، چون اگه چرخش معتبری بود در واقع باید کف بازه 52 دوره قبل شکسته میشد ولی اینجا همچین اتفاقی نیفتاده و در واقع
ما شاهد از دست دادن سقف بازه 52 دور قبل بودیم. پس در نتیجه این چرخش نزولی اسپن بی یک چرخش معتبر نیست و اینجا از روی نمودار قیمت تشخیص میدیم که اینجا ما تغییر ساختار به نزولی نداشتیم و تایید نشده. در ادامه ما تغییر ساختار و همچنین تشخیص ساختار را برای تاییدیه قطعی از روی نمودار قیمت و کشیدن بازه 52 دور قبل مشخص میکنیم و همونطور که قبلا اشاره شد از چرخش های اسپن بی بر روی ابر کومو برای یک تحلیل اولیه و کلی نگاه میکنیم و وقتی بخوایم این چرخش رو تاییدیه بگیریم که آیا این چرخش یه چرخش معتبر بوده یا نامعتبر بوده، حتما باید 26 کندل به سمت عقب حرکت کنیم و بر روی نمودار قیمت با رسم یک بازه 52 دوره مشخص کنیم که آیا بالاترین سقف یا پایین ترین کف این بازه 50 دوره شکسته شده یا نه که چرخش اسپن بی ما رو در واقع تاییدیه بده. خب پس این چرخش اسپن بی ما به سمت پایین یا چرخش نزولی چرخش معتبر نبوده. چرا؟ چون کف بازه 52 دور قبل شکسته نشده و در واقع ما شاهد از دست دادن یا کسر سقف بازه 50 دوره هستیم که این چرخش اصلا در واقع یک چرخش معتبر نیست. چرخش معتبر چرخشی هستش تو اجزای ایچیموکو مانند تینکانسن، گیجونسن و مخصوصا اسپن بی که در اون بازه بالاترین سقف یا پایین ترین کف شکسته بشه که با شادو حتی. خب در ادامه این ساختار ما همچنان صعودی خواهد بود چون چرخش اسپن بی ما در این نقطه یک چرخش معتبر نیست. تا موقعی که چرخش نزولی معتبری اتفاق نیفته در واقع ساختار ما همچنان صعودی خواهد بود. خب به همین صورت ما میتونیم از دیدگاه ایچیموکو و مخصوصا سبک سطوح معتبر ایچیموکو ساختار مارکت و همچنین جهت مارکت رو با چرخش معتبر اسپن بی مشخص کنیم. به پایان جلسه سوم که در واقع آشنایی و معرفی با سیستم معاملاتی ایچیموکو و همچنین تشخیص ساختار از دیدگاه ایچیموکو بود رسیدیم. اگر بخوایم خلاصه ای از این جلسه رو مرور کنیم به این صورت بود که در ابتدا با اجزای ایچیموکو و معرفی ایچیموکو شروع کردیم و گفتیم که سیستم معاملاتی ایچیموکو در 3 فاز زمانی حال، آینده و گذشته تشکیل شده که در فاز زمانی حال قیمت رو به همراه تینکانسن و گیجونسن خواهیم داشت، به همراه 2 خط تینکانسن و گیجونسن خواهیم داشت و در فاز زمانی آینده که 26 کندل نسبت به فاز حال به سمت جلو انتقال داده شده ما ابر کومو رو خواهیم داشت که در ابر کومو ما خطوط اسپن A و اسپن B رو داشتیم، در واقع لبه های بالایی و پایینی ابر کومو ما بودن و همچنین در فاز زمانی گذشته که 26 کندل به سمت عقب منتقل شده بود یا شیفت داده شده بود ما خط چیکو رو داشتیم که در واقع قیمت بسته شدن کندل ها بودش
و همچنین اشاره کردیم که تشخیص ساختار و تشخیص جهت ساختار از دیدگاه ایچیموکو با چرخش معتبر اسپنبی که در واقع همون شکست بالاترین سقف یا پایین ترین کف بازه 52 دور قبل ما از روی نمودار قیمت هستش. امیدوارم این جلسه که جلسه سوم بود برای شما مفید واقع شده باشه. برای تسلط و توانایی در تشخیص ساختار با چرخش معتبر اسپنبی یا شکست بازه 52 دور قبل که در واقع شکست بالاترین سقف یا پایین ترین کف بازه 52 دور قبل هست، حتما بر روی چارت تمرین و تکرار داشته باشید. در جلسه چهارم با نقاط چرخش در سیستم معاملاتی ایچیموکو آشنا خواهیم شد. تا جلسه بعدی موفق و پایدار باشید.